شاید باورتون نشه که با چند قلم مواد ساده به راحتی میتونید یه دسری رو آماده کنید که فوق‌العاده لطیفه و طعم بی‌نظیری داره. هر لایه این دسر یه تجربه خاص و یه مزه بهشتی میده. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این دسر فوق‌العاده لطیف و عالی رو آماده کنیم. نیاز داریم به چند عدد بیسکویت پتیبور. من اونها رو کف ظرف مورد نظرم میچینم و یه مقدار روی بیسکویت ها رو با شیر نمدار میکنم. بهتره که بیسکویتتون رو در حدی نمدار کنید که نم این شیر کامل به خورد بیسکویتتون بره، اما دیگه داخل شیر نباید شناور بشه. در حدی که فقط نمدار بشه کافیه. ظرفم رو کنار میذارم و برای لایه زعفرونی موادم رو آماده میکنم. حدود 2 تا 2.5 لیوان شیر نیاز داریم به همراه 2.5 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، 1 عدد زرده تخم مرغ، نوک قاشق چایخوری وانیل رو در حدی بریزید که کامل عطرش رو متوجه بشید. و بعد حدود نصف لیوان پودر نارگیل پرچرب و شکر هم اگر از خامه فرم گرفته قنادی استفاده می کنید که حدود 4-5 قاشق غذاخوری کافیه، ولی اگر خامه صبحانه خواستید استفاده کنید باید حدود نصف لیوان یا 2/3 لیوان شکر داشته باشه که بازم بستگی به ذائقه شما میتونید تغییرش بدید. همه مواد رو با هم خوب هم میزنیم. حتما از پودر زعفرون هم استفاده کنید. رنگ این دسر به اینکه یه لایه زعفرونی هست و یک لایه وانیلی فوق‌العاده زیبا و فوق‌العاده خوشمزه‌اش میکنه. مواد رو اول که سرد بود با هم خوب مخلوط کردم و بعد میذارم روی حرارت و مثل فرنی باید کامل بذارید پخته بشه و به غلظت مورد نظر برسه. من 3 قاشق غذاخوری خامه فرم گرفته قنادی استفاده میکنم و برای اینکه دسرم بهتر ببنده نصف قاشق غذاخوری پودر ژلاتین رو با یه مقدار خیلی کم آب جوش حل کردم و به موادم اضافه کردم و میذارم تا حدود 1 دقیقه بجوشه و بعد از روی حرارت برمیدارم. اول یک لایه نازک رو روی بیسکویت ها میدم تا یه مقدار بیسکویت ها با فرنی کامل خودشون رو بگیرن و بعد مابقی مواد رو اضافه میکنم. اگر همه مواد رو به یک باره اضافه کنید ممکنه بیسکویت ها داخل ظرف حرکت کنه و دسر شما شکلش به هم بریزه. بعد از اون که لایه نازکی که اضافه کردیم سرد شد مابقی مواد رو اضافه کنید. بعد مواد رو بذارید کنار تا کمی خنک بشه. برای لایه سفید رنگ من بنا به ظرفم 1.5 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، 3 قاشق غذاخوری شکر و حدود 1/4 لیوان فرانسوی نارگیل استفاده کردم، پودر نارگیل، و بعد روی حرارت قرار دادم. مجدد هم میزنم. حدود 1.5 لیوان شیر استفاده کردم و دائم هم میزنم که موادم ته نگیره و این فرنی غلیظ بشه. و بعد از اینکه به غلظت مورد نظر رسید خامه رو اضافه میکنم. 2-3 قاشق غذاخوری بهش خامه اضافه کردم و 1 قاشق غذاخوری گلاب و نصف قاشق غذاخوری پودر ژلاتین. همه رو هم زدم. زمانی که به غلظت مورد نظر رسید از روی حرارت برمی‌دارم. زمانی که لایه زعفرونی ما بست روی اون رو کامل با بیسکویت میپوشونیم و مجدد یک لایه نازک از رنگ سفیدمون روی مواد میریزیم، اجازه میدیم خنک بشه و بعد مابقی مواد رو اضافه میکنیم. همه مواد رو به صورت یک دست داخل ظرف پهن میکنیم و بعد میذاریم داخل یخچال و بهتره که 1 شب داخل یخچال بمونه تا کاملا خودش رو بگیره و بعد از داخل یخچال خارج کنید. اون رو به شکل دلخواه برش بزنید و تزیین کنید و بعد هم این دسر فوق‌العاده رو میل کنید. برای روی دسر من از پودر نارگیل استفاده کردم و یه مقدار پودر پسته. دوستان حتما از وانیل توی موادتون استفاده کنید چون عطر بی‌نظیری داره. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو که لینکش رو با شما اینجا به اشتراک گذاشتم رو از دست ندید. مطمئنم که عاشقش میشید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم و درست کردن این دسر بی‌نظیر رو فراموش نکنید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.